سلام. چه شده؟ بابا من؟ آره؟ گوشت زنگی خیلی بودم. سلام، خوبی؟ کلوبی؟ سلام. رای کار رو انجام داری؟ خب سلامت. بیا. نه اون سماوانه. چه کار میکنی؟ خوشگل های من توجه کنی؟ نی ماما به خدا نارنگی هم یکی ته نارنگی ممنون ماما خدا نداره نارنگی آره همزاد نه ماما این نه میشاد نمیتونی برای اصلا نارنگی نداریم درست نشده؟ نگاه هم بود؟ نه. چطور؟ صبح نخوایی؟ نه. حالا یه چیزی درست کنم تا این رو جور کنم یه پیشنهادی به ذهنمه ایدی نگم به نظرت آش درست نکنم سردم حسر همین مغازه دارد پارکی جای بفروشیم دیگه با امتحان کنیم ها اگر بخرنمون خیلی خوبه بود نه خاطیمونی میگه که سالی که ببین کم درست کنم مثلا اوقات درست میکنم با مثلا یه ذره حبوبات چی درست کنم که اگه نخره یه نمبر ها چیکارم بنظر چون نیاز به یه مونه داریم مونیترم تا آخر عمر زندگی کنم اصلا نگاه سنگین نفسم نیست کنم بابا من گناه داره خود ببینید چند وقتی ما تو بسته اصلا نیترش تا خیرش کن خود داره همین که مهونش هم حسیم با خدا رو شکر ها؟ دارم چه کنم؟ به نظر درست کنم؟ حالا یکم فکر کنم اشتباه خیلی نمو جوری کنم نفیسم بیا نه برو برو من گوش خودی خشن یعنی؟ نه شلو رو نخواه؟ هنگیستی؟ اینو بشم میره الان تازه پیشنهاد ایدی دارم گویم بیا تاین کنیم اسمش چیه؟ خب حبوبات بسونم یه خب آش درست کنم بینم من مغازه داره رو میسونم کاسه بکنم ایدی درایگا اگر بر نخرین چه؟ اولش کم درست کن. گویم آبلون کشته درست کنم یه کشیده درست کنم بینم برگان چه؟ ایدی تخم مرغ کاری درست کنم تخم مرغ درست اولش از شد الو سلام خوبی سلامتی ممنون تشکر
هلو همین هلا بیام چشم. باشه چشم خدا آره. ایدی بیا برم از این رو دمو بره بیا تصمیم دیدن دیدن نامه من لکه نرم من دست میزنم ماما تو برو تخمام درست کن بخور ما این کنم بیا لیلا بیا حالا بیا این زنگ از گفت بکنه جانم شده آره بیا. من باید بیا نه. شیشه رو نه. بذار. بیا. بیامورتش؟ سلام خوبه؟ سلام. چی خبر؟ چه خبر؟ بفرمایید. خوبه شد. چه خبر؟ خبر خوش خوشین سلامتی سلامتی خوش خبر کنی بار زنگ زنگ گوین آره مثل که خوشبختانه نظرات دستگیر کردن کو از راش همونی که بیلتونه برده بیان دوزل بدانه نه با خدا خوشبختانه یعنی اینقدر که منش گذاشت فکر میکردم نه یه اتفاق سیستم غذای پیگیر بی خودتو گفتم بله ما پیگیرش رو حسیم ردشون از بیان بالاخره یه نفرش رو گرفتن و باندشون رو دادن هر سه نفرش بازداشت شدن من خودمون خدا بیان نه ولی با خدا رفشه کیف و پولم باشون گرن و تغییر سیستم غذایی دان که اون روز به ما زنگ زن گفت که تشریف بریسی که پرونده‌تون پیگیری داریم و من مثل از خودتون علانی نونسته نگفتم که مثل پیگیری پرونده تو شاید اتفاق داری که از رفت و برو به که ما آدم رو باید پیدا کردیم پولتون هم پیدا کردیم خوشبختانه به آدم رو باید سیستم غذایی بازداشتشون کردن فعلا احتمالاً حکم 6 سالی بود زندان بین 2 تا 5 سال اگه رضایت ندیم 2 تا 5 سال حکم 6 سالی بود و خوشبختانه پیداشون هم کامل فقط یه مقدار جنسش خرج کرده بیده مقدار ما کمیشی خیلیش نه و بهشن باشون گرفتن حالا تحویل شدن به بخنشون به حساب سیستم خزانه داری کلی دادگستری و ما گفتیم که شماره حساب و موکل میتونه بسونیم تا بریزیمشو به حسابش دستتون در نکنه به خدا خیلی خوشحالم کردین اتفاقا اوضاع خیلی بدی بیام صابونه که بیام سر اصلا انسان چه بکنم یعنی خب یکی که شما بابتون پولا خیلی زحمت کشیه بینین واقعا انصاف ندی که این بوارینو در دست شما بیجا بندن من خیلی خوشحالم همون روز هم که به تو گفتم گم تلاشی به تو دام داخل کیف جانه گفتم هر طوری که بود یعنی بیلیان شاید از ذره طول بکشه اما خب قطعا ببادیم همونطور که خدمت رو عرض کردم فاطمه خانم ردیابه که همون روز چقدر تحجیب داشتن سرشون نامشون داخل کیف اون ردیابه که ما نمیدیم داخل کیف ما خواستیم که اینو بفهمیم اینو کارشون چه با کیا در ارتباطه آیا اشخاص دیگه باشون حس یا نه
با باندل طبقه‌کاری در ارتباطه، یعنی فقط بحث خشونت. ما خواستیم این رو بفهمیم هر گروهی سازمانی چیزی داره، چون اینو داخل کل کشور اولین بارشون نبید. چندین پرونده داشتیم که مثل همین ما به نتیجه نرسیده یا میترسن پیدا کنن یا ردیابه پیدا کردن از اینو، یا خوششانسی ما رو که ردیابه دومی رو پیدا نکردن و ما خوشبختانه برسیم علاوه بر اینکه خوشونه به قول گفتنی پرونده خودمون به نتیجه رسید، به سرانجام رسید، حدود 100 خورده پرونده داخل کل کشور داشتن تحت نظر آدمربایی و سرقت و اینه داشتن و موقعی که اعلام کردن که آقا ما اشخاص بینیم تمام اون پرونده ها رو آوردن زمینه کردن و یه بار خیلی بزرگ دیدن ما برسیم که تحلیل سیستم غذایی بدیم متلاشیش کنیم. خدا رو شکر. یه جوری بی که خیلی خوشحاله بیام. خیلی خوب بودی. خیلی به گره زنده این بازاریه. چون ما همون موقع خیلی سیتون ناراحت بیون خیلی اذیت رو تا ترسیم رو پیره جور کنیم ما کافار کشیدیم ما دوست داشتم به هر نحوی این پولی تو برگرده. حالا درسته که اولویت خود لنا کوچولوبی اصلش لنابی چون پول هیچ اهمیتی در برابر جون انسان نداره خیلی زیاد پول، اما خب خیلی الان بهتر رو بی که هم لنا سه سالم اومد و هم پولتون حالا یه مقدار جزئیش هزینه و بی یه مقدار جزئیش هم ما سپارگاه هزینه کردیم. بازم خدا رو شمی که بترم هونن پس بگیرم همین بدهکاری شما نبیام بدهکاری که من قرض سنه بدم. آره خدا رو اصلا واقعا من یه شرایطی خبر برگستم که اصلا خیلی خوشحاله بودم. گرفتاری مالی خیلی داشتیم. خیلی گرفتاری مالی داشتم. خدا رو شکر. مرسی از لطفتون. حتما شماره شباتون سیم بفرستین تا داخل دادگاه تحویلش بدم که از خزانه‌داری کل به حسابتون هزینه‌ش اصلا قابلدار نیست بخوره. طرف میکنه. چیز قابلدار واقعا نیست. داره میکنه همین طوری تو انجام میده. خب شما حدود 70-80 تومانشه که اما اول کار به ما دیدی. تقریبا یه 200 تومن بشیمونه. اشکال نداره. از همون پول شماره شبا خمیدم مالویش میگم به شبای خودتو باید. مرسی از لطفتون. یا علی سلامت خیر یا علی اینا باشن باش ها؟ حالا داری که شدم برای خوشحالی نه اگه تامرم استرسم تیه زمین صابونه بزن این نکنه بگو رای نمه خوصی دلت وسیله لج بسونه تا وقت دارم عدو ماشینا بیاریم اینه مورم کنی وسیله مشکل بنده رو رو فیلم علی خوبی؟ قربونه نه زنگ زیم بگویم خامو پیلت بیام پیلت رایت با وسیله نباید بستونم هر امکانش هندهیش بکس نه مطمئنم خب باشه قربونه بیام تیدی با خدا بسید بگی بیاین مشکلی نداره بیاین؟ خواهم باید اگه برم یه رو بسیار بستونه بوده بسید او تمیاد روش را پاشه بیامو دورش زنا بیدی
پلاستیک کوچیک هست؟ بله. یه دونه پلاستیک کوچیک میدی؟ دست در من نه بیایستی بلد من اینا اینجا ماشان نیستم نه؟ نه سیگار ماشان یه تو سگا نمی اینجا نیست ها؟ سگا نمی اینجا چقدر؟ سگا نمی درسته؟ چندی؟ چه؟ 300 اینی بهتر هم هسته؟ اینی بهتر دیمان بزنید نه اینو آرام نوری خوبی؟ چی زمان میدم یا؟ چه؟ کوکی اونش جلایا بشگویستی چه اومه میرو ایدی؟ خوگی چه؟ جلایا اندم ده نهش بگم باش بگویی که اخن پیتا بستی باش بگویی؟ باش بگویی سرسان حالا بکنه هستش کنه باش تو بود کنیم ایدونی او بسیلی هم خیلی هم جنسشون خوبی هست همین بیای بخواه فروخته باشون خیلی بده حالا بیا باش صحبت کنیم بیا زنا مامان بیا عزیزم مخبرتون باشین سلام خوبی سلامتی حالا احوالتون چطوری؟ قربون سلامتی دست در نکنه امید چند دقیقه کار داشتیم نه دست در ممنون تشکر کار خاصی ندارم فقط خواستم دوباره همونه رن کنم بهتون وسیله من نبرکستونم والا یه جریانی سر دورم بیر وکیلم زنگ هم زد باید که دزل گرویه حالا قرار پیل بذاره به حساب و اولین کاری که هم گوه حداقل مونه ما پس بگیرم یه خوردش هم وکیل خوش برداشت و یکم بیبرو بر با پس بریم میگه شما پیل داشتی میمانا داری زنی؟ نه پیل داشت نشان تازه دور دادگاه زنگ زی دوزل گرفته بیان مثلا جای پیل ما داشتن نمی یا بخور میتونم قابل کنم شن میتونی بگیم مطلقا پیل تای خوشی تایم پیش کده تیدی همون روز که خواستی برای باید یه ماه فرصت نتیدم تو خب پیل تای نه همون روزی که خواستی بره هم دیلا هم یه رسید بود یه ماه فرصت نتیدم پس چی فروختش؟ وسیله نمیخوا فروختم وسیله کابوینی خب ما وسیله کابوینی ما فروختم شدن تو سب کن خب صاحب کن چقدر صاحب تو شما کار هر روزی تو همه بیه توی صاحب کن و
صاحبشان چه درم همش آه، من مزبور بیام وسیله ل فروختم حالا تا کی فروخته شد؟ وسیله لمو 10-20 روز فروختم شده حالا اونو میخواین چی یه کاری که زن بزن هونه خالی سیشن من وسیله میخواستم نه من وسیله ل فروختم حالا شما نیو یه زنگی بزنین بپرسین ببینین من ایتره دوباره پسشون به حالا اشکال نداره اون چیزی که ما فروختنش قول بعد میام اما زنگ زنم باشه الان اما وسیله ل فروختی زن بزنم بنام هونه نیو بود چایش کنه اما وسیله خدا فروختم اما زنگ بزنم باش الو ایدی ایدی چه خیلی ایدی فروختم شون خب ها؟ تو بریز چه کنم؟ قرآن وسیله لام حیف بیه یعنی جبشون که میخواه اگر خواستم دوباره این کنه دوباره با خرشون کنیم یا خدا دوست امانت فروشی بود کابرین زیت بسید من این خزن میزنه تا ببینم چی کنم آرداشون رو شخص اینه کیاد به تو رو بید؟ بعد میکنه من طول که شرط زنش دورت بگردم مامان ای خدا باش جزی کنی تو؟ باش باشه بدیدم باش تو بیدم با چه؟ بیسی ما زنگ زیام حقیقتش خیلی اصرار و تمنا هست یازم با این اصرار و تمنا ما تو الا باشه وسیله جمع کرده باشه؟ ها دو وسیله جمع کرده اما آخه با اون نرخ نیترم بهمه 10 من جلوتر حرکه تا وسیله لبهمت گو من همون هونه ها؟ همو گوشه دای چینده خب اما ده با او قیمت نیترم بهمه 10 من جلوتره هر به درد دوی خره تا برین تغییر تو کنه گلدات میگی؟ ها ده نظر رسته که بکی رسته ده باید مشورت کنی نه خیلی کنی تو لش بگو ادیمی فقط یکم بگو اصل فیل ادیمه همین سود 10 تومنی که ایگینه بگو یه هفته مولت هم بده هجم سود اضافه ترش نه ایدیمه سود اضافه ترش هم چکیدیمش حالا اما تو قول به هدام کن با تو صحبتی کنم به صدای این باید ایدونو سود تا فرض کن اضافه دیتا چه چیزی؟ فرض کن دی خود ای کار لیکنه سود اضافه ترش چه چیدی؟ اما با آواز تماس بگیرم من قولی نه کنم نقدیش ایدیمش هرچی نقداری سود اون چیزی که خوابه او چشم کلا نقدی چیزی که نقدی ایدیمش حالا سودی باید که صحبت خواست سرش بزنیم. بکشه الان باید باید باشه صحبت اما با صحبتی کنم اما چیزی کار من انجام میدم نمیسی بود دست دوباره دست بزن. من. یه زنگش بزن چه خوش کنم قول به زنگ بزنه ببین من که چه همین الان ده این بوی باشه دست در نکنه ممنون اما دارم کنم قربانت خدا به چه؟ قبول شد اما اصلی پیله باش اشکال نداره. از چه زنی مدباقش چه چیدی؟ بفرست موچی از بذار صابش اون چند تا چه چی یا کارش کنیم تحویلش میشه شرماندهش نبود نه با اختیار دست در نکنه. در نکنه ممنون قربونت خیلی تشکر قربون خیلی خوش اومد دست در قربونت لطف هر کرد. کاری با دست ما برام دست در خیلی نکنه خوش ممنون اومد که ولی ما هم گرفتار میانده قصد دو کار گفتن چیزی در بود نیست درست و ما دستتون در نکنه ممنون لطف کردی خوش باش اومد. رضا خدا قربونت بسلام خب خدا رو شگم درسته بله طوری ده تومن هم اشکال داره نه؟ آه چکی کشیم به سود میدیم شده بعد باز خوشا نیازی هم نیست زیاد کار کنیم میتونم کارخونه کار کن ما هم
بفرستم بخور برم نامه طلاق الان که خوش راضی و طلاق ببین لیلا 1000 درد سر. لشکا به تایزون تو رو بازیده بود چه میمونه اذیت نگه چه میمونه ما نیاز داریم کسی رو اذیت کنیم ایدی. ما خیلی قشنگ زندگیمونه کنیم. خب مدارج اینا رو چه بردن شهر ثبت نام شده اونم میرم نامه مدرسه کنیم. حتما باید. باش. سنگت نزد لیلا؟ نه خدا رو شکر. خدا را شکر. روزا هم نه پروسی سامکارت چی ندارن؟ چیزه دیری نیست اصلا رای آزمایش داری؟ آزمایشم دایم جوابشم نرام بسید نره بسونی کباب رو بسونیش. چون اگر سامکارت بیا و آزمایش نبریسیش اصلا قبول نیکنه با. حالا تا بخوابی هستون حالا که داره خدا رو شکر همه چی درسته رو خمون هی گند نزنیم و کارت. باش چشم قربونت مرسی. کاش که بیترستیم یه ماشینی هم بسنیم. یکم کار کنیم این علمون جمع کنیم پس اندازمونه. بریم یه ماشین بسنیم. اپراتور بنده خدا اپراتور بخش. ماشین تنظیف هم خراب کردیم. نه طوری نیست. دست در نکنه. باش. کار کنیم باشه از همینه بشیستم اصلا فروشه؟ حتی بیاش خواست اپراتور فروشی ماشین دار؟ نه مال خود میخوامش. مال خوش نخواهش. صاحبش سنتش نگید خوشش یعنی با اپراتور تو جور نمو بدی؟ نفر توشی این خبر خوبا به مامان جون بدین. لینا برو بگو مامان جون دیگه خونمونو پس گرفتی. برو پس دخترم خسته ای؟ الان میرم موهای خوشگل تا شونه میزنم برات. دوست نداری؟ خواهش میکنم دوست داشته باش. مامان چی جواب میده؟ ایدی و در برو بالا. خب باشه حالا مجبورم و در برم بالا. اگه نه در بره داخله داری همسال کوچولو یا بزرگه؟ او که کاره؟ باشه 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 خب در باز بریم. بگو بابام رای 13 سالم بزنه. مامان بایسته همینجا تا بابایی بره در رو باز کنیم. کلیده رو پیدا کردیم. کلیده رو پیدا کردیم. ماکان نمیدونم مامان بوده داخل. مامان جون رفته دکتر آقا جون رو ببره دکتر. مامان ها؟ ماکان رفته خونه با بابا عبدالرزاق. بابا عبدالرزاق ها؟